خدا کنه که جور صحتمند سر حال باشه. شاگردای عزیز، طبق درس گذشته ما شما تجزیه را خواندیم. پس امروز هم میخوایم چند سوال از تجزیه را کار کنیم. باز بعد از اون سوالات بعدیشم انشالله درس جمعی بشه. خب شاگردای عزیز، صفحه 13 کتابتان تجزیه به اعداد اولیه هست. پس اول ما شما میگیم که خود تجزیه یعنی چی؟ تعریفش براتون در جلسه پیش یعنی در درس گذشته براتون گفتیم. در این درس میخوایم که همون تجزیه که ما شما میخوایم بخوانیم یا هم سرش کار کردیم، پس همون تجزیه به کدام حالت گفته میشه، پس این تمام شد باید ما شما در جریان قرار بدیم. پس گفتیم چی بود تعریفش؟ گفتیم تجزیه، آفرین، دریافت، بسیار خوب، دریافت نمودن عوامل ضربی یک عدد را چی گوین؟ تجزیه گوین. خب دریافت نمودن عوامل ضربی یک عدد را تجزیه گوین. تجزیه گوین. پس متوجه باشین که ما شما تجزیه به چند نوع داریم یا میگیم. تجزیه به چند نوع است؟ یعنی به چند نوع سوالات تجزیه حل میشه. به دو نوع حل میشه. به چند نوع؟ به دو نوع. یکی عوامل ضربی و دیگه چی؟ دیاگرام. که عوامل ضربی را معمولا به نام PF همچنان یاد میکنن و دیاگرام خودش دیاگرام است. پس شاگردای عزیز خوب متوجه باشین که ما شما تجزیه به دو نوع داریم، یکی به شکل PF و دیگر هم به شکل دیاگرام. حالا ما شما آمدیم که تجزیه را اگر به اعداد اولیه ما شما بخواهیم به کدام اساس کار کرده میتونیم. پس شاگردای عزیز متوجه باشین تجزیه به کدام اساس؟ تجزیه به شکل یا به اعداد اولیه. تجزیه به اعداد اولیه. بیاین اول بگوییم تجزیه به غیر از اینکه ما شما یک تعریف داریم. عامیانه تعریف تجزیه یعنی چی؟ آفرین، بسیار خوب. یعنی گفتین عامیانش به معنای توتا کردن. یک عدد به چندین توتا چی؟ توتا کردن به نام چی یاد میکنن؟ تجزیه یاد میکنن. بسیار خوب شد. مثلا ما شما 36 در کتابتون براتون چی کرده؟ گفته عوامل ضربی از این را دریافت کنین. چیش را دریافت کنین؟ تجزیه را به اعداد اولیه این عوامل ضربیش را دریافت کنین، یعنی چند تا عوامل ضربیش ما شما میتونیم دریافت کنیم. پس اول این کار میگیم یک ضرب 36 مساوی به چی هست؟ 36 هست. درست است؟ پس میگیم دوم 3 12 ما 3 2 6 یک 3 36 میشه. دو ضرب 18 ما چی میشه؟ 2 8 16 2 1 2 36 میشه. 2 18 ما چند میشه؟ 36 میشه. پس دیگر 2 ضرب 2 ضرب 9 ما هم مساوی به چی هست؟ 36 است. درسته شاگردای عزیز؟ خب حالا ما شما آمدیم دیگر بعضی از سوالات دیگه ما شما موجود داریم که 36 شود. مثلا 6 ضرب 6 مساوی به چی است؟ 36. درست است؟ پس 2 ضرب 2 ضرب 9 رو براتون گفتم. پس میشه به این اساس هم شود که 2 ضرب 2 ضرب 3 ضرب 3 مساوی به چند است؟ 36. یا 9 ضرب 4 مساوی به چی است؟ 36.
این تمامش اعدادی است، اعدادی 39 رو شکل دادیم، 36 رو 6 میکنیم. این اعدادی است که ما شما چی میکنیم؟ تمام عوامل ضربیش را میتونیم دریافت کنیم. پس مثال بعدیتون بغیر از کتابتون، این خب از کتابتون بود که 1 ضرب 36 36 میشه، 3 دوازده ما 36 میشه، 2 18 ما 36 میشه، 2 ضرب 2 4 میشه، 4 9 36 میشه. باز میگیم 6 6 36 میشه، 2 ضرب 2 4 4 3 12 12 ضرب 3 36 میشه، 9 4 36 میشه. درسته شاگرد عزیز؟ پس بر هر دو حالت ما شما عوامل ضربی از دریافت کردیم که به این رقم ما شما میتونیم عوامل ضربیش جور کنیم. اگر سوال بعدی باشه چند 48، 1 ضرب 48 مساوی به چی هست؟ 48 است. 2 ضرب 14 ما 24، 2 ضرب 24 ما مساوی به چند است؟ 48 است. 6 ضرب 8 ما مساوی به چند است؟ 48 است. 2 ضرب 3 ضرب 8 مساوی به چند است؟ 48 است. سوال دیگه ما 2 ضرب 12 ما مساوی به چند است؟ 48 است. درست است؟ پس دیگه 3 ضرب انت میگیریم 2 ضرب 3 ضرب 4 مساوی به چند است؟ 48. باز میگیریم 2 ضرب 2 ضرب 3 ما مساوی به چند است؟ 48. درست شاگرد عزیز؟ پس تمام از اینا مساوی به چند است؟ 48 است. پس میگیم 1 48 48، 2 4 8 2 2 4، 6 8 48، 2 3 6 6 8 48، 2 2 4 4 ضرب 12 48، 2 2 4 4 3 12 12 ضرب 3 12 ضرب 4 48. پس میایم تا 2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 ضرب 3 کنیم. 16 ضرب 3 ما مساوی به چند میشه؟ 48 میشه. خب شاگردان عزیز، این بود درسی است که ما شما خواندیم. پس شما کوشش کنین که از این سوالات بیشتر و بیشتر شما حل کنین تا بتونین سوالات را که ما شما کار میکنیم از این سوالات بیشترتر شما کار کرده بتونین. با امید موفقیت های هرچی بیشترتان موفق کامگار باشین. روز خوش، شب خوش، تا درس بعدی.